نیمه شب در خونه‌شو زدن، رفت در خونه رو وا کرد. گفتن ابیذر مرد حسابی نمیخوای دست از سرین علی بردارید؟ آخه از علی چی به شما رسیده؟ ببین خلیفه برات چیا فرستاده، همه اینها مال تو، این تحفه ها همش مال توه، دنیا تو بساز با ما باش. یه نگاهی کرد گفت که بی معرفتا 2 توهین به ابوذر کردید. اول 1 ابوذر علی فروشه، دوم آخه نامردا قیمت علی اینه. همه اینا رو که گفتن در و کوبید، ابوذر رفت تو. اینو برای مولا گریه کردن، میگفتن به مولا، گفتن آقا چرا گریه میکنی؟ گفت وقتی ابوذر در و کوبید رو اینها رفت، 3 روز بود زن و بچه و خودش تو خونه هیچی نداشتن بخورن. حالا چی میخوام بگم؟ میخوام بگم که همه عالم بشنون این سرزمین اینجا فدک صدیقه طاهر است. این سرزمین امیرالمؤمنینه. ما علی رو با شمشیر قبول نکردیم، ما حب علی و اولاد